سکوت سکوت سکوت. سلام های گرم عزیزانم، به برنامه کودکان مقدمان بسیار خوش آمدید. برنامه ویژه ای رو برای شما تدارک دیدیم در رابطه با غرق شدن کشتی پناهجویان در آبهای ایتالیا. برای همدردی با خانواده بازماندگان، در سوگ عزیزانی که در یک سفر بی بازگشت در آبهای دریای آدمخوار غرق شدند، برای 26 کودکی که ناباورانه جانشون را از دست دادند، این برنامه تهیه شده. با یکی از بازماندگان این حادثه گفتگو خواهیم کرد. میدونیم که خبر تلخی رو برای شما به عنوان برنامه کودکان مقدمند عرضه میکنیم. این بخش کوچکی از همدردی نهاد کودکان مقدمند با خانواده بازماندگان و ناپدید شدگان در آبهای ایتالیا است. در این برنامه با خانم فرنگیس میرزایی، خواهر حدیث میرزایی، گفتگو میکنیم. سلام خانم میرزایی، خیلی خوش آمدید به برنامه کودکان مقدمند. میدونم در بدترین شرایط روحی ما با شما گفتگو میکنیم. قبل از هر چیز تسلیت ما رو بپذیرید، ما رو همدرد خودتون بدونید. ما در غم بزرگ شما شریکیم. میدونیم که پرسش های ما شما را اذیت خواهد کرد، اما این موضوعی است که بر قلب همه ما سنگینی میکنه. پیشاپیش جان باختن حدیث و فرزندش رو یک بار دیگه به شما از جانب خودم و همکارانم در استودیو به شما تسلیت میگم. طبق اخباری که منتشر شده، کشتی پناهجویان روز یک شنبه گذشته از شهر بودروم حرکت میکنه، به سمت سواحل یونان میره. در این سواحل مدتی معطل میمونه با پرچم یونان، سپس اون سواحل رو ترک میکنه، وارد آبهای آزاد میشه، به سمت ایتالیا حرکت میکنه، پرچم ایتالیا رو برافراشته میکنه و در یک حادثه نامعلومی به دلایلی که حتما در گفتگو با شما روشن خواهیم کرد، انفجاری در این کشتی صورت میگیره و در دم کسی که به عنوان کاپیتان این قایق یا کشتی و همراهش بوده جان میسپرند. کشتی غرق میشه و بازماندگان با تلاش زیاد روی تخت پاره های باقی مونده خودشون رو نگه میدارن و تعداد زیادی چندین روز سرگردان در آبها جان میسپرند از گرسنگی و تشنگی و آفتاب سوختگی. این اطلاعاتی است که ما داریم، از شما بشنویم. منم سلام دارم خدمت همه عزیزان و تسلیت میگم به همه داغدارای مثل خودم، همه که عزیزانی که عزیزانشون را از دست دادن. بله آقای سیامک عزیز، ما بعد از 4-5 روز بیخبری بالاخره خبردار شدیم روز دوشنبه، که خبردار شدیم کشتی که حامل 76 نفر پناهجو تو اون کشتی بود و از بدروم ترکیه به ایتالیا حرکت کرده که دچار حادثه شده و کاملا از اوضای تمام عزیزان به جمله خواهرم و خواهرزادم بیخبر بودم و من از عزیزانی که پرس و جور کردم، به این یکی به اون یکی پرسیدن، زنگ زدن، که فهمیدیم که بله دچار حادثه شدن و تو آبای ایتالیا 200 مایلی به ایتالیا، یعنی که اونجا دچار حادثه شدن و تا این با ما خبر داشتیم. فرنگیس عزیز، حدیث جز کسانی بود که زنده به ساحل رسید، اما در اثر شدت گرسنگی، خستگی، تشنگی و ما نمیدونیم آیا جراحتی داشته یا نه و آفتاب سوختگی جانش رو اونجا از دست میده.
جزئیات بیشتری رو شما اطلاع دارید؟ جزئیات بیشتر اینه، من اینو بگم، یه مادر وقتی از کشور خودش با یه بچه 2 سال و نیم میاد بیرون و جلو چشماش تو اون آب بچهش میمیره و رهاش میکنه به میسپاره به آب، که قطعا از تشنگی و گشنگی زیاد، از اون همه دردی که فرزندش رو دلش گذاشته، که ما میدونیم که واقعا دوام نمیاره. متوجه هستم. فرنگیز، چطور شما اجساد رو شناسایی کردید؟ چطور مطلع شدید؟ چگونه با گارد ساحلی ایتالیا تماس گرفتید؟ ما روز دوشنبه که این خبر به ما رسید، که من مجبور شدم با یکی از عزیزان که به اسم قاچاقبر میشناختیم تماس بگیرم، و گفت ما داریم پیجور کاراییم، و من دیگه بعد اون با خبرنگار رنج، با چند تا عزیزان، با میترا که برادر و خواهرشون تو اون کشتی بودن، من تماس گرفتم و میتونستم این در و اون در بزنیم که بتونیم یه اطلاعاتی به دست برسونیم، تا اون که اون خانم که با زبان خودش میگه که بله، حدیث فوت شد و ماکان عزیزم که روز اول فوت شد، که از این طریق ما با خبر شد. جسد رو شما چطور شناسایی کردید؟ آقای بهاری، معذرت میخوام، جسد من بعد از چند روز، که یه روز امیدوار کننده که خبرها گفتن کسی که از ایتالیا مرده و اونجا تموم کرده باز احیا شده، و ما خیلی خوشحال بودیم، و بعد اون یه عزیزی فرستادیم که اونجا بره خبر برامون بگیره، که رفت تو بیمارستانا، و زمانی که به من تصویری زنگ زدن، من با تمام امید گوشی رو باز کردم که خواهرم ببینم، ولی متاسفانه جسد خواهرم رو نشونم داره. جزئیات بیشتری رو گفتند، چون طبق اخبار و گزارش هایی که منتشر شده، حدیث زنده بوده و توسط گارد ساحلی از آب گرفته شده. بله، من با عزیزانی که تو اون کشتی زنده موندن حرف زدم، گفتن بله، حدیث بعد روز اول که بچهش رو از دست میده، بعد اون با چه سختی هایی که میخواد خودش رو رها کنه، که به خاطر بچهش چقدر اذیت میشه، ما کنترل کردیم، نگرش داشتیم تا رسیدیم که اون کشتی که اومد که ما رو نجات بده، و زمانی که میره تو اون کشتی که میخوان درمونش کنن، به قول معروف که هر کدوم یه جا یه پرستاری میاد ما رو میبره، که از اونجا ما میبینیم حدیث یه پرده سفید روش میکشن و میگن تموم کرده، اما خبر اصلی من نمیدونم. متوجه هستم. فرنگیس، من میدونم که این پرسجو کردن از شما در این شرایط اصلا کار درستی نیست، اما برای آگاهی رسانی این مصاحبه صورت میگیره. بیشتر از حدیث برای ما بگو، حدیث از کی به ترکیه اومد و تقاضای پناهندگی کرد؟ در چه وضعیت پناهندگی بود؟ و چرا ناچار شد این کشور رو با قاچاقبر ترک بکنه؟ حدیث مثل خیلی از جوانای واقعا با استعداد خودمون تو کشورمون، خیلی بیشتر از سن سال خودش که 30 سال داشت میدونست، و اونجا فکر حدیث جوری بود، هم شعر میگفت، هم مینوشت، هم میسرود واقعا، و مشکلات جامعه و خودش و فرزندش درک میکرد و بیان میکرد. و روزی که اومد اینجا، من رفتم پلیس یابانجی شعبه، که گفتن چون 7 سال پیش خواهرت اینجا بوده، نمیتونه اینجا دیگه درخواست پناهندگی کنه. و من به خواهرم گفتم عیبی نداره همینجا بمون. گفت خواهرم، تو فکر میکنی اینجا زنده ای، تو هم یه مرده ای، 10 سال اینجا مرده ای، من نمیتونم این سختی رو تحمل کنم، یا میمیرم یا زنده میمونم، چون اینجا خودشون منو قبول نمیکنن، نمیتونم که قاچاقم تو ترکیه زندگی کنم، نمیتونم هم ایران برگردم، تنها راه هم اینه برم. میدونم که برای مادر خیلی سخت فرزندش رو در یک قایقی بذاره که اطمینانی توش نیست، ولی باز طبق اخباری که منتشر شده، در این قایق انفجاری صورت میگیره. شما جزئیاتی رو با خبر هستید، با کسان دیگری تونستید، با بازماندگان، با زندگان و جان به در بردگان، که این انفجار چی بود؟ این انفجار، آقای بهاری عزیز، هر کی به یه شیوه، هر کی به یه جوری خودش بیان میکنه،
چون از هر کدوم از عزیزان میشنوی یه حرفی میزنن، به خاطر همین من فکر میکنم چیزای دیگه پشت قضیه باشه و هیچکی راستشو نمیگه. ولی بازماندگان از انفجار صحبت میکنن، یعنی تایید میکنن که انفجار صورت گرفت. بله تایید میکنن که انفجار صورت گرفته، اما انفجار به خاطر چی، چی بوده، چی شده، هیچکی نمیدونه، چون یه چیزای پشت پرده است که ما ازش بیخبریم واقعا. بسیار خوب. برای بازگرداندن پیکر این عزیزان چه مشکلاتی هست؟ گارد ساحلی چقدر صبر میکنه تا شما اجساد رو تحویل بگیرید؟ انتقال اونها مسئله است بسیار سنگینه برای خانواده ها، و معمولا گارد ساحلی بعد از مدتی اجساد رو یا میسوزونه یا دفن میکنه و نگه نمیداره. با شما تماسی گرفته نشده در این مورد؟ هیچ تماسی با ما گرفته نشده، فقط یک ایمیل ما دریافت کردیم. اگه تا هفته آینده شما کاری نکنین، ما جسد و مجبوریم یا بسوزونیم یا به خاک بسپاریم. دقیقا همون حرف شما، که ما خودت میدونی از ایران خیلی سخت میگیرن برای این قضیه، که نمیدونیم چه کار کنیم و هر چقدر تلاش میکنیم هنوز به هیچ نتیجه ای نرسیدیم. و من امروز صبح که اون ایمیلی دریافت کردم که از یکی از عزیزان فرستاده بودن دریافت کردم، من شاید باور نشه نمیتونم حتی خوب حرف بزنم، یعنی دست و پام داره میلرزه. کاملا حق داری فرنگیز. گزارش کوتاهی رو استودیو آماده کرده از یکی از بازماندگان و جان به در بردگان، قسمت کوتاهی از یک مصاحبه طولانیه که به کردی هست، بخش کوتاهی از اون چند ثانیه‌ای به فارسی هست، اون رو با هم می‌بینی. سلام، ما روزای دوشنبه هفته قبل از ترکیه حرکت کردیم به سمت ایتالیا و نزدیکای آب آزاد بودیم که مردم خیلی گرسنه‌شون بود چون که خوراکیشون داشت تموم می‌شد. کاپیتان هول داد که واسه شون آب و خوراکی جور کنه از تو تیوب استراری. وقتی که تیوب رو کشید بیرون، تیوب پاره شد و کشتی سوراخ شد، و بعد اینکه کشتی سوراخ شد، کشتی پر از آب شد. هر کاری کردیم که کشتی خالی کنیم، کشتی خالی نمیشد، و آخرش کشتی برعکس شد. این کشتی که برعکس شد، نصف آدمایی که اونجا بودن مردن و 40 نفرشون زنده موندن، و اون 40 نفر هم در طول اون 4 روزی که روی آب بودیم بدون غذا، بدون آب، بدون هیچ چیزی، اونا هم هر روز مثلا 10 نفرشون میمردن. بسیار خوب. عمق این تراژدی کاملا معلوم هست. این مصاحبه به زبان کردی هست، بخش طولانی هست، در مدیا اجتماعی، شبکه‌های اجتماعی دست به دست شده، حتما بسیاری از شما عزیزان دیدید و شنیدید. فرنگیس عزیز، اشاره کردی که به حدیث به خودت گفته بود 10 سال اینجایی، یعنی 10 سال پناهنده ای یا در ترکیه ای، از خودت بیشتر برای بینندگان ما بگو. آقای بهاری عزیز، من 10 سال تو ترکیه هستم و پناهنده شدم، چون پناهنده به نظر من فرنگیز اسمش رو خودشه، ما پناه به اینجا میاریم، یعنی از کشور خودمون هیچ قطع امید میکنیم، از آب و خاک و خانوادمون میگذریم، چون نمیتونیم اونجا، چون مشکل پیش میاد، تا هیچ کی از خوشی نمیاد، و وقتی مشکل پیش میاد ما پناه میاریم. اینجا واقعا هیچ پناهگاهی نیست، چون من 10 سال اینجام، به قول خودشون از سازمان UN من قبولی دارم، شرطی متجهی که ترکیه رو دارم، اما هیچ رسیدگی به پرونده ما نشده و نخواهد شد، یعنی من 10 سال ندیدم. و بعد این 10 سال من وقتی حتی مریض احوالم که برای کمرم، حتی برای این مشکلات 10 سال اینجا از خانواده دوری، از مشکلات که مش ناراحتی اعصابی ذره دارم، به قول خودمون داروی اعصاب استفاده می کنم. من از ایران وقتی اومدم بیرون سوخته بودم، با دست همون حکومتی که سوخته بودم که نتونستم حتی درمونم رو ادامه بدم. اینجا حتی بیمه درمانی منم قطع کردن، یعنی سازمان هیچ امیدی بهشون نیست،
هیچ برای تو هیچ قدمی بر نمیدارن. من 10 سال اینجا میگم قبولی داری، ولی کو کشور کور رفتن. هیچ کی هم به چشم خودم ندیدم تا حالا از دور بریای من که کرد باشن و اینجا باشن، هیچ پروازی من تا حالا ندیدم. اشاره کردی که سوخته بودی موقعی که در ایران بودی و فرار کردین اتفاق افتاد، موقع دستگیری اتفاق، بیشتر میتونی توضیح بدی اگر تمایل دارین؟ زیاد نمیخوام در مورد شرف بزنم چون واقعا حس به قول بگم حال خوبی ندارم، ولی چرا یه چیزایی میتونم بیان کنم که بله، وقتی من از ایران اومدم با مامورای ایران که وقتی داخل خونه عزیزان میرن، نه من، هر کی که بدون توجه برایشون هیچ زنی یا خانومی مهم نیست، اونا با چشم دیگه ای خانوم یا زن میبینن اصلا در کل، که وقتی اومدم خونه که با آب جوش سماور که ریخت حولم دادن، ریخت رو من و من را زدم روی پله آهنی تو خونم که موره کمرم از 3 تا از مورای کمر من آسیب جدیدی و من 9 ماه رو جا بودم، با دست منو بلند میکردن و میذاشتن زمین که من حتی نمیتونستم دکتر برم، تو خونه خودم رو درمون، یعنی خانواده منو درمون کردن، حتی بیمارستان نمیتونستم از ترس برم. یعنی مامورین برای دستگیری شما به خونه اومدن، موقع دستگیری شما متوجه نشدن؟ برای دستگیری شوهرم به خونه اومدن و زمانی شوهرم خونه نبود، اینا دیگه مثل هیچ ادب و احترامی ندارن، یعنی وقتی میام خونه برای دستگیری عزیزی تو اون خونه، هیچ کی براشون مهم نیست. و زمانی من گفتم چی شده که من شوهرم خونه نیست، چی شده، همین بدون هیچ توجهی به من دست زدن که تو ایران به قول خودشون خیلی نباید به زن دست بزنی که حرام اینا، ولی این چیزا کلا دروغه، یه صحنه سازی که میگنش. همونجا دستشو گذاشت رو سینه من، منو هول داد و سماور آب جوش ریخت رو من و من رو پله آهنی زدم که مورای کمرم آسیب دید و بدون هیچ توجهی به من از خونه رفتن بیرون. زمانی که میخواستن برن بیرون با همون حال سوختگیم به من یه نگاه کردن، گفت اگه شوهر تا چند روز دیگه خودش رو معرفی نکنه، ما میایم تو رو به جاش میبریم. یعنی در حالی که شما آب سماور جوش رود ریخته بود، به جای کمک و رساندن شما به درمانگاه بیمارستان، تهدید کردن و خارج شدن؟ بله، تنها یه پسر اون موقع 7 سالش بود پسرم، تنها پسرم تو خونه بود که اون به همسایه ها با جیغ و داد خودم و به همسایه ها خبر داد که همه به داد من رسیدن. و بعد شما از ایران خارج شدید؟ مجبور شدم خارج بشم. بله. بسیار وضعیت دردناکی است و هم شرایط خودت و هم غم و اندوهی که بر شما مستولی شده. اگر اجازه بدی برگردیم به موضوع و خود حدیث مجددن، باز فرصت شد به خود شما برمیگردیم. یک گزارش کوتاه به چند ثانیه ای هست فرنگیس عزیز که در مدیای اجتماعی منتشر شده، داخل کشتی و جمعیت و کودکان رو نشون میده. حتما خود شما هم این گزارش رو دیدید، مجدداً پخش میکنیم. آش کنید و به قدر آش حیلی مارزه. بسیار خوب نشون میده این گزارش که وضعیت عادی بوده تا آخرین لحظات، تا قبل از انفجار. اون چیزی که گفته میشه آب نبود، غذا نبود، در جاهای همین گفته شده، در جایی هم گفته میشه نه اینطوری نبود، در کشتی هم آب بود هم غذا بود. در جایی گفته شده کاپیتان برای خارج کردن آب و غذا سراغ تیوب اضطراری رفت یا قایق نجات اضطراری رفت و موقع باز کردن اون انفجار رخ داد. ما جزئیات رو نمیدونیم، بازماندگان هم نقل قولهای متناقضی دارن، خود شما هم اشاره کردین. مایل هستین در این مورد اظهار نظر کنین؟
بله، چون من به خاطر اینکه خواهرم میخواست این راه رو بره خیلی تحقیق کرده بودم در مورد کشتی و در مورد همین قایق و همه چی، که تا جایی که ما میدونیم اون قایقی که برای نجات یا همون طوری که اینا بس ازش میکنن که بیرون از کشتی و که زمانی بخواد اتفاقی بیفته اینو باز میکنن که بخوان خودشونو نجات بده. اما آب و غذا اگه این بر که همه چی اوکیه، که یه تصویر که الان خودتون گفتین گذاشتین که همه چی اوکیه، اما باشه قبول میکنیم از گرسنگی و تشنگی، ولی چرا تو این کشتی به این بزرگی باید آب و غذا کنار اون تویبی که باشه که برای نجاته که کنار قایق گذاشتن، باید چرا اونجا باشه؟ من خیلی برای خودم سوال. به هر حال گفته شده غذای اضطراری یا آب اضطراری اونجا بوده، همه چیز در تناقض. گفته میشه که وقتی به سواحل یونان رسیدن این کشتی چندین بار دور میزده، حرکت نمیکرده. برعکسش گفته میشه خانومی که همسرش به عنوان کاپیتن کشتی انتخاب شده بوده، با اینکه آموزشی هم ندیده بوده و فقط ملوان کشتی بوده، اون میگه که اینها حقیقت نداره. اونم همسرش و دو فرزندش رو ناباورانه از دست داده و یک تراژدی بزرگی هست که جزئیاتش نامعلومه و بازماندگان هم در وضعیت نابسامانی هستن که ما از اونها با خبر بشیم. فرنگیس عزیز، فرصت خیلی کمی برای این گفتگو باقی مونده، نکته‌ای اگر هست از خودت میشنویم. ما آقای باری عزیز، با این بذارین رو بگم که به چند نقطه اشاره کنیم که شون زیاد وقت نداریم، که باید رو این چیزا بیشتر و بیشتر وقت گذاشته بشه و حرف بزنیم. ما چون از یه کشور مرد سالار به اصلاح که بیرون اومدیم و با این همه سختی دست و پنجه نرم می‌کنیم، چون هیچ حکومتی پشت ما نیست، هیچ حتی خانواده هامون به خاطر اینکه مرد سالاری تو کشورمون وجود داره، خانواده ها پشت زنا رو نمیگیرن، همه چی به این اینا میرسه که ما واقعا خیلی به سختی، یعنی وقتی این راه رو انتخاب میکنیم اول مرد خودمون رو قبول میکنیم، بعد این راه رو انتخاب میکنیم. و امیدوارم بتونیم این آخرین غمی باشه که ما اینجوری میبینیم، چون اگه کشور ما، مردای ما دست به دست هم بدن که یکی مثل من خواهرش و خواهرزادش تو کشتی از دست نمیده. ولی بله، میرسیم به اونجا. من خود خواهرم با یه عزیزی بود، روز چهارشنبه ساعت 8:10 شب به من یه ویس فرستاده، همه چی اوکی، ما خوبی، هیچ مشکلی نیست. متوجه هستم. خب خیلی بدیهی فرنگیس عزیز که قاتل اصلی جمهوری اسلامیه. همه کسانی که در این کشتی بودن و ایرانی بودن از جمهوری اسلامی گریختند، از دیکتاتوری گریختند، از زندان گریختند، از دستگیری گریختند، از گرسنگی و بیکاری ناامنی گریختند. قاتل در تهرانه، اگرچه این عزیزان در آبهای ایتالیا غرق شدند و معلومه که انگشت اتهام رو باید به کجا اشاره کرد. ممنونم فرنگیس عزیز. یک قطعه شعرخوانی از حدیث نازنینمون داریم که اینجا پخش میکنیم. به اتفاق همکارم جمیل فرزان از حضورتون مرخص میشیم. یک بار دیگه صمیمانه از جانب خودم و همکارانم در استودیو و نهاد کودکان مقدمن به شما و همه داغ دیدگان تسلیت میگم. ممنونم از محبتتون، لطف کردیم. امیدوارم که هم آخر بودش. عشق شاید همین نزدیکی ها باشد، عشق شاید مثل قصه ها باشد، به دنبال عشق سراسیمه دویدم، عشق شاید دلهوره بوسه ها باشد. عشق نه نزدیک بود و نه قصه ها بود، عشق غم بود و عشق بود و قصه ها بود. مردنم آرزویم شد میدانی؟ عشق مرگ ابدی رها بود. ش
شکستم و دمی حراسان شدم، عاشق تاریکی آسمان شدم. ستاره و ماه و پروانه و گل بی‌معنی، عاشق بیابان شدم. لیلی عاشق شد و من جدا شدم، در قربتی عجیب من تنها شدم. دل کندن را هرگز باورم نبود، دور از وطنم من رها شدم، دور از وطنم من رها شدم.